أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. خوب سلام گنچه فاطمه خوبی شما؟ خوبم، شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. خانواده شما خوبن؟ آنها خوبن. خوش خانواده میگذره؟ آنها خوبن، ممنون. خوش میگذره؟ بله، زندگی خوش میگذرد. بله. بعد از جمعه چند شنبه است؟ بعد از جمعه شنبه است. بله. سه شنبه بعد از چند شنبه است؟ شش سه شنبه شنبه بعد از؟ شنبه است. نه دیگه، سه شنبه بعد از دو شنبه است. ها، سه شنبه، ها نه، بله بله، سه شنبه بعد از دو شنبه است. او ماهای ایرانی چیستند؟ ماهای ایرانی کدامند؟ بگو. ماهای ایرانی فروردین، اردیبهشت، تیر، خرداد، نه دیگه، فروردین، اردیبهشت، خرداد. تیر، مرداد، شهریور. آقا پورا ایک ایک دو بیچ میں ابھی دماغ سے نکل رہا ہے. صحیح سے یاد. فروردین، اردیبهشت، خرداد، تیر، تیر، مرداد، مرداد، شهریور، مه، آبان، آذر، دی، بهمن، اسفند. فصل اولی، بله، فصل اول سال کدام است؟ فصل اول سال نہیں، وہ بہار است. بله، فصل اول سال بهار است. فصل آخرین فصل سال کدام است؟ آخرین فصل سال کدام است؟ زمستان. زمستان آخرین فصل سال است. خیلی خوب. شما چند شنبه بازار می روی؟ من بعض وقتها بازار بازار. می روم. شام خوردی شما؟ بله، من شام خوردم. شما شام. بله، منم شام خوردم. شما شام چه خوردی؟ من شام پا خوردم. بله، پای گاونیش خوردم. خوب. بله. فلک نجفی، سلام، خوب هستی شما؟ الحمدلله خیلی خوب آقا. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. خوب هستی شما؟ خانواده شما خوبن؟ بله خوب، خیلی خوب آقا. خانواده شما چه خبر است؟ آنها هم خوبن، ممنون. خوش میگذره؟ بله، زندگی خوش میگذارد. میگذرد. بله. شما اهل کجا هستی؟ من اهل بنارس هستم. بله. شما چه کاره هستی؟ من طالب آقا. کجا درس میخوانی؟ بله آقا. شما کجا درس میخوانی؟ من درس حوزه علمی امام حسن عسکری میخوانم. من در حوزه علمی امام حسن عسکری درس میخوانم. بله. شما چند شنبه بازار میروی؟ بله آقا. شما چند شنبه بازار میروی؟ شما چند شنبه بازار نه، من یک شنبه بازار میروم. من یک شنبه بازار میروم. بعد از چهارشنبه چند شنبه است؟ بعد از چهارشنبه چند شنبه است؟ بعد از چهارشنبه پنج شنبه است. بله. نه، بعد از چهارشنبه پنجشنبه است. آقا پنج شنبه است بله کار. بله، نه با شما نبودم، با این آقا بودم. خوب. سه شنبه بعد از چند شنبه است؟ سه شنبه بعد از دو شنبه. سه شنبه بعد از بله، بعد از دو شنبه است. سه شنبه بعد از دو شنبه است. معذرت میخوام. خوب، سلامت باشید. سکینه، سلام، خوب هستی شما؟ سلام آقا. من خوب نیستم. شما خوبی؟ منم خوبم. چه شد؟ چرا خوب نیستی؟ چه شد؟ طبیعت خراب ہے. بگو مریض هستم. چه شد؟ بله، تب دارم. مثلا تب دارم یعنی بخار ہے. تب دارم. تب یعنی بخار. تب یعنی بخار. بله. تب دارم.
بله چه شد؟ چه جور؟ یعنی سرما خوردی؟ سردی لگی؟ نه بس چه شد؟ تب دارم آقا. چرا؟ یعنی سرما خوردی؟ بخار آ رہا ہے یعنی سردی لگ گئی ہے؟ ہاں چطور؟ تب دارم یعنی تو خوب خانواده شما خوبن؟ بله خوب از خانواده شما چه خبر است؟ آنم خوبن ممنون. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. شما چه کاره هستی؟ من طلبه و استاد هستم. شما کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمی امام حسن عصری درس میخوانم. بله شب شما بخیر. سلام علیکم آقا. و علیکم السلام. خوب شما بفرمایید بعد از پنجشنبه چند شنبه است سکینه؟ بعد از پنجشنبه چهار شنبه است. نه دیگه بعد از پنجشنبه. سه جمعه است. بله بعد از پنجشنبه جمعه است. بله سه شنبه بعد از چند شنبه است؟ سه شنبه بعد از دو شنبه است. بله شما چند شنبه بازار میروی؟ من چهار شنبه بازار میروم. بله فصل اول سال کدام است؟ فصل اول سال بهار است. بله فصل اول سال بهار است. بله آخرین فصل سال کدام است؟ آخرین فصل فصل زمستان است. بله آخرین فصل سال زمستان است. بله آخرین فصل سال زمستان است. بله خوب فصل اول سال بهار است. فصل اول سال بهار است. مائک بند کر لیجیے آواز ٹکرا رہی ہے جس کے مائک سے. بله فصل اول سال بهار است. بله دومین فصل سال کہیے یا تو دیکھیے اولین دومین سومین یا کہیے فصل دوم فصل دوم سال بله تابستان است. بله شما کدام فصل را بیشتر دوست داری؟ بله شما کدام فصل را بیشتر دوست داری؟ یعنی بهار. فصل بهار بیشتر یعنی زیادہ. فصل اول سال بهار است. فصل دوم سال تابستان است. فصل سوم سال پاپیزا پاییز است. شما شام خوردی آقا؟ بله من شام خوردم. خوب من شام قلم خوردم. قلم یعنی گوبی. قلم یعنی گوبی. خوب فصل اول سال بهار است. فصل دوم سال تابستان است. فصل سوم سال پاییز است. فصل چهارم سال زمستان است. یعنی آخرین فصل سال زمستان است. شما کدوم فصل را بیشتر دوست داری؟ من فصل بهار بیشتر. شما کدام یعنی کون سی؟ شما کدام فصل را بیشتر دوست داری؟ یعنی فصلیں تو سبھی پسند ہیں، اچھی ہیں، لیکن بیشتر بله یعنی زیادہ. شما کدام فصل را بیشتر دوست داری؟ آپ کو کون سی فصل زیادہ پسند ہے؟ موسم شما کدام فصل را بیشتر دوست داری؟ من فصل بهار را بیشتر دوست دارم، یا من فصل زمستان را بیشتر دوست دارم. فصل زمستان را بیشتر دوست دارم. بله فصل زمستان را بیشتر دوست دارم.
چون در زمستان برف میبارد، در زمستان برف میبارد، برف برستی ہے، برف والے. تو در فصل تابستان ہوا گرم است، در فصل تابستان ہوا گرم است یعنی گرمی. در فصل پاییز برگ درختان میریزد، برگ درختان میریزد، پیڑوں کے پتے گر جاتے ہیں. در فصل پاییز برگ درختان میریزند، برگ درختان میریزند، میریزند گر جاتے ہیں. میریزند یا میریزند، برگ یعنی پتے، برگ درختان یعنی درختوں کے پتے میریزند گر جاتے ہیں. در فصل تابستان ہوا گرم است، گرمی تابستان میں ہوا گرم. در زمستان ہوا بارانی است یعنی ہوا برفی است. در فصل بہار، در فصل بہار ہوا بارانی است، در فصل بہار، در فصل بہار قلم میں گوبھی ہوا بارانی، در فصل بہار ہوا بارانی است یعنی بارش رہتی ہے، موسم اچھا رہتا ہے. یہ فصل زمستان و بہار خیلی خوب است، فصل زمستان و بہار خیلی خوب است. بیشتر بزرگان بله خیلی خوب. متوجه شدید همه شما؟ بله آقا. بله خیلی خوب. تحسین فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ علیکم السلام آقا. خوبی؟ من خوبم، ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله آنها خوبن. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذره. بله شب شما بخیر. شب شما هم بخیر آقا. شام خوردی شما؟ من شام نخوردم آقا. خیلی خوب. شما بفرمایید شما چون شنبه بازار میروی؟ من جمعه بازار میروم. بله بعد از جمعه چند شنبه است؟ بعد از جمعه شنبه است. بله پنجشنبه بعد از چند شنبه است؟ پنجشنبه بعد از چند شنبه است؟ بعد از چهارشنبه است. بله پنجشنبه بعد از چهارشنبه است. بله خوب. فصل اول سال کدام است؟ اول سال بهار است. فصل زمستان، بله زمستان فصل چندم سال است؟ فصل زمستان زمستان فصل چهارم سال است یا آخرین فصل سال است؟ فصل سال است آقا. بله خیلی خوب، خیلی خوب. بله خوب. شما چه کاره هستی؟ من دانشجو هستم. شما کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمی امام حسن عسکری درس میخوانم. فصل سوم سال. بله دوم. خب خوش میگذره؟ از درس راضی هستی؟ بله من از درس راضی هستم. الان فارسی متوجه میشی؟ بله آقا من متوجه. الان زبان فارسی متوجه میشوم. آقا سلام علیکم. بشرا خاتون سلام، خوب هستی شما؟ بشرا خاتون یا بشرا زیدی هر دو تا هستی؟ بشرا ہستی؟ بشرا السلام علیکم. ہاں یا تو نہ بول رہی تھی، دونوں نہیں بول رہی تھی یا دونوں بولی تو ایک ساتھ بولی؟ جناب میری طرف آواز ہی نہیں آتی. بله آواز نہیں آتی. بشرا خاتون خوب هستی شما؟ شب شما بخیر. بله خوب هستم. شما خوبی؟ منم خوبم. خانواده شما خوبن؟ بله خوبم. خانواده شما چه خوبن؟ خبر است؟ بله خانواده من خوب است. خانواده من خوب است. شما اهل کجا هستی؟ خانواده من اهل گاری خالص هستم. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. شام خوردی شما؟ بله شام خوردم. شام چی خوردی شما؟ شما شام چی خوردی؟ من شام برنج خوردم. بله شما بفرمایید بعد از جمعه چند شنبه است؟ بعد از جمعه
بعد از جمعے، چہارشنبے، بعد از جمعے. یار جمعے سے تو اگر آپ جمعے کو بعد میں سمجھیں تو جمعے سے تو پہلے تو جمعرات ہوتی ہے اور بعد میں ہفتہ ہوتا ہے. بدھ کہاں سے آ گیا؟ یہ بدھ کہاں سے آ گیا؟ جمعے سے نہ تو پہلے بدھ ہے نہ بعد میں بدھ ہے اتفاق سے. بعد از جمعے شنبه است، بعد از جمعه شنبه است، جمعه بعد از پنجشنبه است، جمعه بعد از پنجشنبه است و قبل از شنبه است، شنبه بعد از جمعه است، جمعه بعد از پنجشنبه است. چار شنبه کا تو کوئی نام ہی نہیں تھا تینوں دنوں میں، جمعرات جمعہ ہفتہ میں. بله خوب. بشرا زیدی سلام. هستی بشرا زیدی؟ و علیک السلام. خوب هستی شما؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ الحمدلله. آنها خوش میگذره؟ خانواده شما چی خبره؟ آنها هم خوبن ممنون. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذره. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. شما کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمیه امام حسن عسکری الاسلام درس میخوانم. الان زبان فارسی متوجه میشوی شما؟ بله متوجه. شما زبان فارسی دوست داری؟ بله من زبان فارسی خیلی خیلی دوست دارم. موفق باشی. شما شام خوردی؟ بله آقا من شام خوردم. شما خوردی؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ من شام نون خوردم و برنج خوردم. شما بفرمایید. ماهای ایرانی یادت هست؟ ماهای ایرانی. نا ہم نے دیکھے ہیں یوٹیوب پہ، مثلا سمجھ نہیں آ رہے، لیکن کل والی ویڈیو دیکھ رہے تھے ہم. اصلا کل نیٹ ہمارا بیچ سے چلا گیا تھا تو ویڈیو دیکھی تو آپ بند نے؟ ہو گئی تھی وہ ویڈیو. جی دیکھیے ہمیں سمجھ نہیں آیا، بٹ لکھا ہوا سامنے سے صحیح صاف سمجھ نہیں آ رہی ہیں، وہ بھی صاف نہیں آ رہی. تو اس سے پہلے والا درس پہلے بھی میں مہینوں کے نام لکھوا چکا ہوں نا. دیکھیے گا ہیڈنگ پڑی ہوئی ہے، پلے لسٹ میں جائیے گا، پلے لسٹ میں وہاں پڑا ہوا ہے دن اور مہینوں کے نام. وہاں پریکٹس میں پہلے کرا چکا ہوں تو اس میں دیکھیے گا. سلام آقای رابط. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبن ممنون. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شما چه کاره هستی؟ من نجار هستم. بله دیگه. اینجا چه کار میکنی؟ اگر نجار هستی اینجا چه کار میکنی؟ درس میخوانم. بله من نجار هستم، درسم میخوانم. موفق باشید. شما اهل کجا هستی؟ من اهل مبارکپور هستم. شما کجا هستی؟ من اهل امروهه هستم. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شما خوردی؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ من شام برنج و نان. کلم خوردم. نه کلم نخوردی شما؟ بله بله کلم خوردم. خوب بله. شما بفرمایید بعد از سه شنبه چند شنبه است؟ بعد از سه شنبه. چهار شنبه. بله. پنج شنبه بعد از چند شنبه است؟ پنج شنبه بعد از چهار شنبه. بعد از چند. شما چند شنبه بازار میروی؟ من جمعه بازار میروم. شما چند روز؟ فصلهای ایرانی یادت هست؟ فصلهای ایران چند تا فصل دارد؟ چهار فصل دارد. اولین فصل سال، فصل بهار دارد. اولین فصل سال فصل دومین فصل یا فصل دوم سال تابستان. در تابستان هوا گرم است. فصل سوم سال پاییز است. در فصل پاییز برگ درختان میریزند، پیڑوں کے پتے گر جاتے ہیں. آخرین فصل سال در زمستان برف میبارد. خوب. آقای محمد علی حیدری سلام. یکم بلند صحبت کن. سلام. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوب. شما خوبی آقا؟ منم خوبم. اسم شما چیست؟ اسم من محمد علی است. شما اهل کجا هستی؟ من اهل کوپان هستم. کوپاگنج. خوب. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. از درس راضی هستی؟ بله من راضی هستم. شما الان زبان فارسی متوجه میشی؟ بله من زبان فارسی متوجه میشوم. بله. خوب. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. ماهای ایرانی یادت هست؟ بله. کدومان؟
ماهای ایرانی کدامند؟ پروردین و بهشت خرداد دین مرداد شهری و مهربان آزاد بهمن اسفند دی دی بهمن اسفند دی بهمن اسفند. فصل بهار در کدوم ماهای ایرانی فصل بهار است؟ فروردین اردیبهشت خرداد فصل بهار است. تیر مرداد شهریور فصل تابستان است. مهر آبان آذر فصل دی بهمن اسفند فصل زمستان است. شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل اول را بیشتر دوست دارم. فصل اول من فصل بهار را بیشتر دوست دارم. من فصل بهار را بیشتر دوست دارم. بله، کیونکہ بہار کے موسم میں سب کھلا کھلا، انسانوں کے چہرے بھی کھلے کھلے لگتے ہیں. بله دیگه، کیونکہ ہر چیز میں جان آ جاتی ہے، نکھار، تراوت. خوب آقای شاهد سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله، شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. شب شما بخیر. زنده باشید. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. بله. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ من در شام کلم خوردم. شما در شام چه خوردی؟ منم یک کلم خوردم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل مبارکپور هستم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل امروهی هستم. شما بفرمایید بعد از سه شنبه چند شنبه است؟ بعد از سه شنبه چهار شنبه است. بله. دوشنبه بعد از چند شنبه است؟ دوشنبه بعد از یک شنبه است. بله. ماهای ایرانی یادت هست؟ بله. اولین فصل سال کدام است؟ اولین فصل سال بهار است. اولین فصل سال بهار است. سومین فصل سال پاییز است. دومین فصل سال تابستان است. یا فصل دوم سال تابستان است. فصل دوم سال تابستان است. آقا سلام. سلام آقای مهدی. سلام علیکم. خوب هستی شما؟ بله شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله خوبن. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. خوشمزه بود؟ بله. بله خیلی خوشمزه بود. بله. شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل اول خیلی دوست دارم. بیشتر دوست دارم. بس فصل بهار بیشتر دوست دارم. بگو فصل بهار بیشتر دوست دارم. فصل بهار بیشتر دوست دارم. شما چه کاره هستی؟ من طالبه هستم. بله. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه محمد حسن عسکری لیسم درس میخوانم. از درس ها راضی هستی؟ بله راضی هستم. میفهمی؟ بله فهمم. متوجه میشی الان زبان فارسی؟ خیلی خوب. خوب شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب چهارم میخوانم. من کتاب دیگه کتاب دوم است. کتاب اول ہے. بله اول. من کتاب اول میخوانم. من کتاب اول میخوانم. بله. خوب شما چند شنبه بازار میروی؟ من در جمعه بازار میروم. بله من جمعه بازار میروم. من جمعه بازار میروم. بله. بعد از چهارشنبه چند شنبه است؟ بعد از چهارشنبه پنجشنبه است. قبل از دوشنبه چند شنبه است؟ قبل از دوشنبه یک شنبه است. امروز چند شنبه است؟ امروز یک شنبه است. بله امروز پریروز چند شنبه بود؟ امروز دوشنبه است. بله. پریروز چند شنبه بود؟ پریروز یک شنبه بود. نه دیگه دیروز یک شنبه بود. پریروز یک شنبه بود. دیروز دو شنبه بود. امروز یک شنبه است. دیروز یک شنبه، پریروز شنبه بود. پریروز شنبه بود. بله. خوب آقای نعیم سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم. شما اهل کجا هستی؟ من در کانادا. اهل کجا هستی؟ من اهل گجرات هستم. کجا زندگی میکنی؟ در کانادا زندگی میکنم. شما چه کاره هستی؟ بله من تاجر هستم. بله بیزنسمن. من تاجر هستم. خیلی خوب. شما تاجر هستی. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. شام خوردی شما؟ شام خوردی شما؟ شام خورد. شام چه خوردی؟ برنج خوردم. بله گجراتی ها برنج میخورند. دیگه خوب شما الان زبان فارسی متوجه میشی؟
بله کم کم متوجه میشم، بله کم الان انشالله زود متوجه میشی، بله کم متوجه میشم انشالله که زود متوجه بشی. شما کدام فصل سال بیشتر دوست داری؟ من فصل مثلا بگیر زمستان بیشتر دوست دارم. بله فصل زمستان، نه فصل زمستان در یوپی و گجرات، فصل زمستان در کشمیر ایران. بله اینجوری ها، نه فصل زمستان نه در یوپی بہار و گجرات، فصل زمستان در کشمیر کرگل ایران اینجوری ها. بله دیگه نیوزی لینڈ، بله ببین فصل زمستان. بله کی گفتے یہ کہہ رہے ہیں شادی شدہ لوگوں کے لیے تو ہوگا ہی. بله خوب آقای فرقان سلام، خوب هستی شما؟ بله من خوبم، شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله من خوبم، خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن ممنون. خوش میگذاریم؟ بله خوش میگذارم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل گجرات هستم. شما اهل کجا هستی؟ بله من اهل امروه هستم. شما کجا زندگی میکنی؟ من در گجرات زندگی میکنم. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. از درس ها راضی هستی؟ بله راضی هستم. شما چند شنبه بازار میروی؟ من جمعه بازار میروم. شما بفرمایید سومین یا فصل سوم سال کدام است؟ فصل سوم سال زمستان پاییز است. فصل سوم سال پاییز است. در پاییز برگ درختان میریزند. در پاییز پتجھڑ کے موسم میں پیڑوں سے پتے مل جاتے. خوب آقای مطهر سلام. آقای مطهر هستن؟ علیکم السلام آقا، شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها هم خوبن ممنون. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر آقا. خوش میگذره؟ ممنون. بله زندگی خوش میگذاره. میگذرد. شام چی خوردی شما؟ امشب نان برنج. شما اهل کجا هستی؟ من اهل گورخپور هستم. گورخپور. کجا زندگی میکنی؟ من در پونا زندگی میگذارم. من در پونا. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. نه پونه درس میخوانی؟ طلبه هستی؟ پونه چه کار میکنی؟ من پونه زندگی میکنی؟ ها پونه زندگی میکنم. اونجا کار میکنی یا درس میخوانی؟ پونه درس میخوانم. درس میخوانی یعنی در دانشگاه یا در حوزه؟ در دانشگاه. اسم دانشگاه چیست؟ کدوم دانشگاه؟ پونه اینترنشنل. پونه اینترنشنل. خیلی خوب، موفق باشید. شما زبان فارسی دوست داری؟ بله من خیلی دوست دارم. الان زبان فارسی متوجه میشی؟ بله میشوم. بله میشی شارٹ فارم ہے میشوی کی. میشی جو میں آپ کو کہتا ہوں آپ سوچتے ہوں گے میشی کیا کہہ رہا ہے. میشوی فهمیدی آقا؟ الان فهمیدم. بولتے ہیں میشوی نہیں لکھتے ہیں میشوی، بول چال میں کہتے ہیں. الان زبان فارسی متوجہ میشی یعنی میشوی. بله میشم یعنی میشوم. الان زبان فارسی متوجه میشم یعنی میشوم. بله شما بفرمایید فصل دوم سال کدام است؟ فصل تابستان است. بله شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ فصل زمستان را خیلی دوست دارم. بله زمستان در پونه یا زمستان در جاهای دیگر؟ یعنی پونا میں یا کسی اور جگہ دوسری جگہوں کی فصل زمستان؟ فصل زمستان در پونه. اونجا خیلی خوبه؟ برف میباره اونجا؟ نه. پس چطور فصل زمستان اونجا خوب میشه؟ نارمال. فصل زمستان بله فصل زمستان جاهایی که برف میباره اونجا خیلی قشنگه. بله بری شملا، بری لداخ، کرگل، کشمیر. بله دیگه ایران، خوب سیریه، نه سیریه خوب. سبی کے سلام. خوب هستی شما؟ سلام. وعلیکم منم السلام. خوبم، شما خوبی؟ ممنون. منم خوبم. خانواده شما خوبن؟ آنها خوب هستند. خوش خانواده میگذره؟ شما چه؟ آنها هم خوبن ممنون. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چی خوردی شما؟ من شام سموسا سموسا ایسے لکھتے ہیں وہ سمبوسا.
بله سموسا سموسے بله سموسا بله سین میم بے واو سمبوسے سمبوسه نه سموسا سمبوسه نه سموسه بله شما بله شو بفرمایید فصل سوم سال کدام است آقای علی نقی خیلی خوشگل هستی شما بله خیلی خوب خوب شما بفرمایید سبی که شما شام چه خوردی؟ من شام سموسه خوردم. خوب شما زبان فارسی الان متوجه میشی؟ بله متوجه میشم. شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من زمستان. من فصل زمستان بیشتر دوست دارم. بله دیگه خوب فصل زمستان فصل ثروتمندان است. سردیوں کا موسم مالداروں کا موسم ہے. سردیوں کا موسم مالداروں کا موسم ہے. غریب تو بیچارے جب کچھ ہے نہیں کپڑے نہیں ہیں تو گرم کپڑے کہاں سے لائیں. تو فصل زمستان فصل ثروت مند هست. خدا را به همه انسان ها مشکلاتشون رو برطرف کند. مشکلاتشون برطرف کند. فصل زمستان فصل تابستان یکم برای همه خوبتر است. چون در تابستان هم ثروتمندان خوبن یا هم مثلا فقیر مطلب بدون لباس هم میتونن جای بخوابن نه چیزی ندارن بخوابن میتونن بخوابن. فصل تابستان برای همه خوب است. خیلی خوب. کلثوم فاطمه سلام خوب هستی شما؟ کلثوم فاطمه هستی؟ بله آقا علیکم سلام من خوب هستم. شما خانواده شما خوبن؟ بله آنها خوبن. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چی خوردی شما؟ مٹر و برنج. بله برنج خوردی. بله شما اهل کجا هستی؟ من اهل مهاراشتر هستم. خوش میگذاره؟ بله زندگی خوش میگذارد. زندگی خوش میگذارد. خب شما بفرمایید از زبان فارسی متوجه میشی؟ بله متوجه میشم. بله. خب شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول را میخوانم. از درس ها راضی هستی؟ بله از درس ها راضی هستم. بله. خیلی خوب. شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل بهار را دوست دارم. بیشتر دوست دارم. من فصل بهار را بیشتر دوست دارم. بله بیشتر دوست دارم. بله. خب بیایم سر گوش کنید و بخوانید. کل ہم نے ورڈ لکھوائے تھے یہ این چیست؟ این خر است. این خر است. خر کجاست؟ خر خر در جنگل است. خر چه دارد؟ خر گوش دارد. خر گوش دارد. خر گوش دراز دارد. خر 4 پا دارد. بله خر دم دارد. بله خر دم دارد. این چیست؟ آیا این تخت است؟ تخت برای چیست؟ تخت برای خوابیدن.
تخت کجاست؟ تخت در آیا شما تخت داری؟ بله من تخت دارم. شما چند تخت داری؟ من یک تخت دارم. سنگل ویڈیو کتنا بله آیا این نخ است؟ نخ. بله نخ برای چیست؟ نخ برای دوختن است. سینے کے لیے نخ برای دوختن است. دوختن. بله این حیوان چه دارد؟ این حیوان شاخ دارد. آیا این حیوان شاخ دارد؟ آیا این حیوان آج دارد؟ این حیوان شاخ دارد. گوش کنید و بخوانید. بله این خرگوش است. آیا این سگ است؟ سگ چه دارد؟ یعنی خرگوش چه دارد؟ آیا شما خرگوش داری؟ خربوزه شیرین است. خربوزه شیرین است. آیا خربوزه شیرین است؟ خربوزه برای چیست؟ خربوزه برای خوردن است. خانه. بله آیا این خانه است؟ شما خانه داری؟ بله من خانه. بله خانم. بله این خانم همسر احمد است. این خانم همسر احمد است. این خانم همسر احمد است. همسر کے معنی کیا ہے؟ ہمسر کے معنی کیا ہے؟ ہمسر کے معنی جس نے دیکھیں ہمسر کے معنی جس نے شوہر کہا تو پھر یہ خانم کسی کی میاں بیوی شوہر کیسے ہو سکتی ہے؟ ہمسر کے معنی ہے کفو کے کفو یعنی برابر. لڑکے کے لیے لڑکی ہمسر ہے, لڑکی کے لیے لڑکا ہمسر ہے. تو شوہر کو بھی ہمسر کہتے ہیں, بیوی کو بھی ہمسر کہتے ہیں. بھلے این خانوم یہ لیڈی ہمسر احمد است. این خانوم ہمسر احمد است. بھلے این مرد این آغا ہمسر زینب. ہمسر یعنی کفو جسے کہتے ہیں, کفو یعنی برابر. میاں بیوی کو کفو کہا گیا ہے, ہمسر. بھلے تو احمد ہمسر زینب, زینب ہمسر احمد. ویسے اگر دیکھیں تو زوج و زوجے یا زوجے اور شوہر, زوج اور زوجہ, شوہر زوجے, این خانوم بلے زوجے احمد است یا ہمسر کہیے ہمسر احمد است. آغا احمد همسر زینب است. خانم زینب همسر احمد است. با هم زوج و شوهر هستند. احمد و زینب با هم شوهر و
زوجه هستند. احمد و خدیجه. احمد و خدیجه با هم زوجه و شوهر هستند یا زن و شوهر. زن و شوهر. بله میاں بیوی. بله احمد اور زینب. احمد و زینب با هم زن و شوهر هستند. احمد همسر زینب است، زینب همسر احمد است. احمد همسر زینب، زینب همسر احمد. یعنی احمد شوهر زینب است، زینب زن احمد است. متوجه شدید؟ شما زندان. بله شما زندانی آقای شاهد. بله شما زندانی. خوش نه دیگه اینقدر خوشحال نشی. بله دیگه زن و شوهر. خب این خانم زن احمد است. یا کہیے این خانم همسر احمد است. یا این آقا همسر زینب است. بله دیگه این خرس است. آیا این سگ است؟ خرس کجا است؟ خرس در آب است. بله. این پسر خجالت میکشد. این پسر خجالت میکشد. بله این خیار است. این خیار است. خیار برای چیست؟ خیار برای خوردن است. بله خیار برای خوردن است. آیا خیار برای خوردن است؟ بله خیار برای خوردن است. بله خیار برای خوردن است. بله خیار برای سالاد است. سالاد یعنی سلاد. سالاد یعنی سلاد. سالاد بڑا خیار برای سالاد. ولی برای زنان برای خانم ها خیار برای گذاشتن روی چشم است. بله اینا برای آرائش است. لیڈیز کے لیے تو ڈینٹنگ پینٹنگ کرتے وقت آنکھوں پہ رکھنے کے لیے ہے. سالاد برای خوردن است. من سلاد خیلی دوست دارم. من سلاد خیلی دوست دارم. این خیابان است. آیا این میدان است؟ بله این خیابان مہاتما گاندھی است. یہ مہاتما گاندھی روڈ ہے. بله این خرما است. بله این خرما بله از تبلیغی جماعت گرفته شد. یہ خرما تبلیغی جماعت سے چھین لیا گیا. بله این خرما برای خوردن است. بله آیا این خرمه برای خوردن است؟ خروس. خروس برای چیست؟ بله دیگه الان خروس برای خوردن است. وگرنہ قبلا خروس برای بیدار کردن مردم بود. لوگوں کو اٹھانے کے لیے ہوا کرتا تھا. بله الان بله برای خوردن است. بله آیا این خروس است؟ بله. آیا این مرغ است؟ خون. بله این آقا قند خون دارد یعنی شوگر. قند خون یعنی شوگر. خوک. بله این خوک است. این خوک است.
بله خوب شبیه ترامپ است. بله نه خوب شبیه ترامپ نیست، ترامپ شبیه خوب است. بله دو بله بله ترامپ डोनाल्ड ट्रम्प वाले आ गए ट्रम्प शबीए खूक वाले ट्रम्प ना हो गया है, ट्रम्प हो गया। और ट्रम्प क्या होता है? वो जो एक बस होती है ट्रेन जैसी, वो कैसी चलती है उसे क्या बोलते हैं? जो बाहर मुल्कों में होती है, लंबी सी एक बस होती है, लाइट से चलती है, उसे क्या बोलते हैं? मेट्रो नहीं मेट्रो नहीं ट्रम्प इन उन ट्रम्प नहीं इन ट्रम्प उन अमेरिकाई ट्रम्प वाले खूब बिहाइंड सरेदार्स खूक तेहरान तेहरान में दार है वाले मन खुदम रफ्तम कामिल कुनीत कौन सीरियल यानी नाटक सीरियल भले सीरियल यानी कोई ड्रामा सीरियल मान सीरियल निगामी को नाम मान सीरियल आगाजादे निगामी को नाम कौन कौन रशुमा में निगामी को आगाजादे अहमद अहमद वो क्यों अहमद जानम राव दिलमान राव इन्हीं स्टेटस तो लगाते हैं लोग भाई भले मान सीरियाले आगाजादे निगामी को नाम मसला खूब कामिल कुनीत खरगोश खरगोश आप इसको कामिल करने के साथ साथ इस पे जुमलों की प्रैक्टिस कर सकते हैं किताब खोल के। इन खरगोशास आया इन खरगोशास आया इन खूकास खरगोश कुजास खरगोश चे दारत खरगोश गोशे दराज दारत खुरमा खुरमा इन खुरमास खुरमा बराए खुर्दानास भले इन खुरमा माले मास व इन हस्ते माले जमात आस हस्ते यानी गुठली हस्ते यानी हस्ते का मतलब गुठली और जरूरी नहीं खजूर की गुठली कोई हस्ते कहते हो जिस चीज की भी होती है उसका हस्ते आम की अनार हस्ते यानी गुठली हस्ते यानी गुठली चाहे वो आम की गुठली हो चाहे सेब की चाहे और काय की आड़ू की हस्ते यानी गुठली चाहे अनार की बीज नहीं बीज नहीं गुठली जो निकलती है वो फेंक देते हैं आम की गुठली बोले हंसते यानी गुठली बोले दिखे गुठली बोले इन खुरमा माले मास इन खुरमा बोले इन हंसते माले तबलीगी जमात हमीन मुंदे बराए तबलीगी जमात हमीन मुंदे बस यही बचा है बोले खाने मान मतलब आप कहिए मैं नहीं कह रहा हूँ ये आपकी तरफ से कह रहा हूँ मान खाने से तबक़ी दारम भले या खाने मन से तबक़िया खाने मन से तबक़िया तबक़े मत कहिएगा तबक़े हो गया तबक़े यानी फ्लोर फ्लोर यानी क्या मंजिला वाले नहीं तबक़े यानी फ्लोर खाने मान से तबक़ियास मेरा घर 3 मंजिला है खाने मान से तबक़ियास
خانہ مان سے تبقیاس. خوب خانہ مان خانہ مان حیات بزرگی دارات. حیات بزرگ دارات. حیات یعنی صحن آنگن. حیات یعنی آنگن صحن. خانہ من حیات بزرگ دارات. میرا گھر ایک بڑا صحن رکھتا ہے. در حیات خانہ من. در حیات خانہ من درخت سیب وجود دارات. سیب کا درخت موجود ہے. حیات در خانہ من حیات بزرگ دارات. حیات یعنی صحن آنگن آنگن. اور فلور طبقے یعنی فلور. بلے آیا خانہ شما سے طبقے است. خانہ من یک طبقے است. بلے زیڈ ایم مرزا آپ کے ہاں سے یا کسی کے ہاں سے اسپیکر آن ہونے کی وجہ سے ایسی آواز آ رہی ہے جیسے بلے ڈی جے بج رہا ہو. خوب خانے آیا خانہ شما سے طبقے است. نا خانہ من آیا خانہ شما حیات دارد. نا خانہ من حیات خانہ شما حیات دارد. این خیار است. این خیار است. خیار برای چیست؟ خیار برای سالاد است. این خون است. آیا این خون است؟ خون قرمز است. خون قرمز است. قرمز یعنی سرخ ریڈ. قرمز. بله بله از پینک نوشتم قرمز. میں نے پینک کلر سے لکھا ہے ریڈ. قرمز. بله نا دیگه. این حیوان چه دارد؟ بله آیا این حیوان آش دارد؟ تخت. آیا شما تخت داری؟ شما نخ. نخ برای دوختن است. آیا این نخ است؟ آیا این سوزن است؟ خیابان. اب اسی کی پھر سے تیسری دفعہ یہ پریکٹس ہے یہاں پر لکھوایا ہے. اب یہاں یہ جو دال کی تختی پہ لکھواتے ہیں آج کے لیے. پھر ہم آگے کیا کل پریکٹس کرتے ہیں. اسے کیا بولتے ہیں پہلے آپ یہ بتائیے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ میٹر. تھرمامیٹر کو کہتے ہیں دماسنج. دماسنج. اسے پارا بولتے ہیں. پارا نہیں, پارا ناپنے کا جو ہوتا ہے تھرمامیٹر. بھلے دماسنج. اداس. ظاہرن تو دائرن نہیں, ظاہرن اس والی دال کو ادس کہتے ہیں. کون سی دال ہے یہ؟ مسور کی دال. ادس. ادس ویسے کامن سب کو ادس کہہ دیتے ہیں, ویسے الگ الگ نام بھی ہیں. ادس جیسے لفے, چنے کی دال کو لفے کہتے ہیں. لفے. نخود یعنی چنا. لفے نخود یعنی چنا. نخود فرنگی یعنی مٹر. نخود فرنگی یعنی مٹر. نخود یعنی چنے چھولے. نخود فرنگی یعنی مٹر. نخود. نخود. نخود یعنی چنا مٹر وغیرہ. چنا ہے, مٹر ہے, مطلب وہی. اور نخود فرنگی یعنی مٹر. نخود فرنگی. نخود فرنگی. نخود فرنگی. بھلے صدام بھی سے میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ بھلے. فرنگی. نخود فرنگی یعنی مٹر. اور گجرات میں مٹونا. وٹانا.
نخود فرنگی. بله امروز مثلا آپ کہہ سکتے ہیں من امروز نخود فرنگی خوردم. من صبحانه نخود خوردم مثلا نخود خوردم. انشاءالله فردا شما نخود بله میخوری. بله صبحانه بله لپه لپه لپے کو پھے بول دیتے ہیں نا لپے لپے ہے لپے لپے یعنی چنے کی دال. چنے کی دال مٹر کی دال والے جیسے ماش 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 کہتے ہیں مونگ کی دال. مونگ دیکھیے ہری کلر کی مونگ بولتے ماش کی دال. بالے وہی مونگ وہی مونگ کی دال. بالے مونگ مونگ ثابت ہوتی ہے اسے بھی ماش کہتے ہیں. ماش کی دال بالے مونگ جانتے ہیں نا مونگ کیا بولتے ہیں آپ لوگ مونگ کو؟ مگ گجراتی مگ بولتے ہیں بالے وہی مگ. ماش یعنی مونگ. لپے یعنی چنے کی دال. لپے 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 پاک کو نام شلوک نہ کونی ساکت باشی. ماش یعنی مونگ. دماسنج دماسنج دما پتہ ہے کسے کہتے ہیں؟ خون. دم خون کو کہتے ہیں. دما اور سانس کی بیماری میں یہی سوچ رہا تھا کہ تم یہی کہو گے. دما کہتے ہیں پارے کو. پارے کو جیسے کہتے ہیں نا گرمی اس ٹائم 48 ڈگری ہے پارا ناپتے ہو دما بولتے ہیں. دما سنج سنج کہتے ہیں. سنج کے معنی کیا ہے؟ سنج کے معنی ناپنا. سنجیدن سنج یعنی ناپنا. دما یعنی پارا. پارا ناپنے والا دما سنج. دما سنج دما سنج یعنی تھرمامیٹر ہی بولتے ہیں. کچھ اور انگلش میں ورڈ تھا اس کا. میں نے ابھی بھی کسی سے کہا تھا اور پھر کہہ رہا ہوں کہ اس کا مائک آن ہے اور اسی کے مائک سے ایسا ڈھونڈ سی آواز آ رہی ہے جیسے ڈسکو بجتا ہے اور وہ میرے کان پہ لگ رہا ہے. دیکھیے آپ لوگوں کو شاید نہ لگ رہا ہو لیکن مجھے زیادہ لگ رہا ہے کیونکہ میرا ہیڈ فون بالکل کانوں پہ ہے تو ایسے بول رہا ہوں. دماسنج یعنی جی تھرمامیٹر ہی لکھ لیجیے. تھرمامیٹر. اور اس کے بعد کیا ہے؟ عدس. عدس مٹر کی دال کیا کہیں گے؟ عدس مٹر کہاں ڈالو؟ چنا دال مٹر دال عدس کہہ دو. عدس یعنی دال. چلے ویسے تو مسور کی دال کو عدس لیکن ویسے سب کو بھی دال عدس کہہ دیتے ہیں. او عدس آپ کہیں گے بات دال کی تختی کی چل رہی ہے تو عدس تو عین سے ہے نہیں بیچ میں دال. عدس دس عدس. جلد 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 یعنی جلد یعنی کھال. کتاب والی جلد جلد یعنی جلد کتاب والی جلد. جی جلد. جلد یعنی وہی اس کو کہتے ہیں کتاب کی جو ہوتی ہے جلد ہوتی ہے اس کو جلد بولتے ہیں. بخش. جلد یعنی جلد نہیں وہ بخش نہیں. جلد وہی گتا موٹا جو ادھر ادھر ہوتا ہے. جی بعد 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 مانی اردو والا بعد مت سمجھو وہ عین سے بعد ہے. بعد یعنی بعد میں. بعد یعنی ہوا ہوا. بعد یعنی ہوا. بعد یعنی دست. دست آ چکا ہے نا. پایا تھا تو میں نے 10 بھی لکھوا دیا تھا. جب پایا تھا تو میں نے 10 بھی لکھوا دیا تھا. پھر بھی لکھ لیجیے. دست لکھوا دیا تھا نا. دست تو چھوڑیں کیونکہ میں نے 2 بار لکھوایا ہے. ایک ویسا ایک باڈی پارٹ کچھ لکھوائے تھے. دار. چلو اگر کوئی نیا ہے تو انہیں تو ویڈیو دیکھنی چاہیے. دست یعنی ہاتھ. وہ دست نہیں. دست یعنی ہاتھ. دار
دار یعنی ڈور دروازہ دروازہ ڈور دار یعنی دروازہ ڈور دائرے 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 یعنی سرکل گول. اور یہ کیا ہے؟ یہ اچھا یہ دائرے ہے تو یہ کیا ہے؟ مثلث. اسے کیا کہیں گے؟ مربع. سلس نہیں ہے سلس تو اسے کہیں گے اسے کہیں گے مثلث. تریکون مثلث اسے کہیں گے مربع. اسے کہیں گے دائرے دائرے بھلے دائرے دائرے لکھوا چکا ہوں نا دائرے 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 یعنی سرکل گول. آج مطلب گول سرکل گول سرکل بس. دائرے کے بعد کیا تھا؟ بھلے دائرے دائرے. جب یہاں پہ دائرے آیا ہے تو بھلے دارو. دیکھیے جسے ہم دوا کہتے ہیں دارو یعنی بھلے دارو. دارو یعنی دوا. یہ دارو جو ہے وہ دوا ہے. والی دارو مت سمجھنا. بھلے کبھی ایران میں جاؤ دارو خانے مطلب ایران میں اسلامی ملک میں شراب کی دکان. بھلے دارو خانے. دارو خانے کہتے ہیں میڈیکل دارو خانے. دارو یعنی دوا فارمیسی. والے دارو یعنی دوا. دارو یعنی دوا. اب دارو میں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں. اب دارو میں بہت میں نے لکھوائی تھی نا. دارو میں قرص آ جاتی ہے ٹیبلیٹ. دوا میں آ جاتی ہے قرص. قرص یعنی ٹیبلیٹ. شربت قرص قرص آ جاتا ہے. شربت ارے رک تو جاؤ. کیپسول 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 کیپسول. اور کیا آتا ہے؟ قرص ٹیبلیٹ کیپسول شربت شربت شربت. شربت ایک میں قرص یعنی ٹیبلیٹ. چپ جاؤ. ٹیبلیٹ کیٹ کر دیا. ٹیبلیٹ. کیپسول یعنی کیپسول. کیپسول شربت یعنی سیرپ. سیرپ. بھلے شربت یعنی سیرپ. سیرپ کیپسول. بھلے ایک ہوتا ہے ایک چیز کیا ہوتی ہے؟ آمپول. آمپول آمپول زدن یعنی انجیکشن لگانا. آمپول آمپول یعنی انجیکشن. ایک ہوتا ہے واکسن. واکسن واکسن یعنی وہی جو آج کل بڑا فیمس ہو رہا ہے. واکسن. بھلے واکسن بھلے ویکسین. واکسن واکسن یعنی ویکسین. بھلے ویک نہیں ضروری نہیں کووڈ-19 کیوں ملیریا کی بھی آتی ہے ویکسین. پولیو کی بھی اور کائے کی ویکسین. ویکسین. ایک دیکھیے ویکسین سے میں آپ کو دلا دوں یہ واکسین ہے. ایک واکس ہے. واکس اسے کہتے ہیں جو جوتے پالش کرنے والا ہوتا ہے اور اس کو بھی کہتے ہیں واکس. ان واکس بھلے دیگے ان ہاں دختر ہم ہی فہمائے واکس. خوب واکسین ویکسین. ایک لفظ لکھوانے کے لیے کتنے لکھوانے پڑے گا؟ دارو درخت. درخت درخت تو آ چکا ہے. یہ کیا لکھا ہوں؟ دیہ
वाले विलेज गांव वाले गांव हिंदी में भी आता है लिखा था गाँव दे नहीं ना गाँव में कुछ और वाले गांव में देह बोलते हैं नहीं ना गांव में भी गाँव को ना गांव का एक और भी तो लिखवाया था मैंने वर्ड वही ना वही पूछा क्या था वाले वाला हमने हिंदी में रूस्ता पढ़ा है रूस्ता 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 ही गाँव दोनों में फर्क क्या है आगा? कुछ नहीं रूस्ता दे दोनों सेम है। वाले रूस्ता रूस्ता भी गाँव रूस जब देव और रूस्ता में फर्क क्या है कुछ नहीं वाले दोनों एक ही रूस्ता है। कोई गाँव। भी इस्तेमाल करते हैं हम माने हैं ऐसे दीवार दीवार वाले दीवार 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 यानी दवाल वाले दीवार दीवार वाले मंतिक में आपको पढ़ाया होगा ये जबकि एक तरह के गलत कयास है ये दीवार मूश दारार मूश गूश दारार बस दीवार गूश दारार दीवार के कान होते हैं कैसे होते हैं क्योंकि दीवार में चूहा होता है चूहे के कान होते हैं बस समझ लो दीवार के कान है दीवार जो आपने लॉजिक में ही आपको पढ़ाया गया होगा लॉजिक पढ़िए बोले उसमें इसकी मिसालें देते हैं दीवार दीस दीस वाले दीस लिखो दीस दीस यानी वाले देखिए हमून दीस के अच्छे अच्छे मुहज्जब और खानदानी लोग जब उनसे कहा जाता है कहीं पर चलिए खाना शुरू हो गया है सब तहजीब भूल के डिशों पे टूट पड़ते हैं वही डिश है ये दीस डिश नहीं डिश जो होती प्लेट वैसी डिश जिसमें ज्यादा उतरा होता है डिश ये डिश है देखिए डिश और देखिए वक्त तमाम दारे मिशे खूब डॉक्टर डॉल्फिन वाले डॉक्टर यानी डॉक्टर एक मिनट रुकिए बस ये दकीक सलाम तमाम गुनाह डॉक्टर वाले डॉक्टर पेजिस्ट डॉक्टर पेजिस्ट यानी डॉक्टर पेजिस्ट भी बोलते हैं डॉक्टर भी बोलते हैं डॉल्फिन तो आप जानते ही होंगे डॉल्फिन यानी डॉल्फिन एक बड़ी मछली सी होती है बड़ी प्यारी सी डॉल्फिन दूरबीन और दूध लिखवा चुका हूं मैं याद हो तो दूरबीन और दूरबीन किसे कहते हैं कैमरे को भी और दूरबीन को भी कैमरा भी DSLR कह लो भाई कैमरे को भी कहते हैं और दूरबीन को भी कहते हैं दूरबीन को भी कहते हैं जो दूर का करीब दिखाती है और कैमरे को भी और दूध धुआं दूध यानी दूध यानी متوجه شدید همه شما خیلی عذر میخواهم وقت زیاد شد بله وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین کل کو آپ اس کی پریکٹس کیجئے گا اور ہاں دیکھیے آج لوگ میں نے مہینوں کے نام صحیح سے اور فصلوں کے نام صحیح سے کہنے کو کہا تھا ابھی تھوڑی کمزوری ہے بہت سے میں نے پوچھا بھی نہیں کل پکا ہو جانا چاہیے اور اس کی پریکٹس اور یہ پورا کر کے آئیے گا وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین